نصیحت امام به عموم مردم، 2 سطره به عموم مردم نصیحت میکنه امام علی. فصاحتش: لا یکن افضل ما نلت من دنیاک فی نفسک بلوغ لذت او شفاء غیظ. اینجا رو داشته باشید. ولی یکن اطفاء باطل و نصر حق. کلمات کوتاه خیلی بلیغه. ترجمهش چیه؟ مبادا نزد تو بهترین چیزها از دنیایت این باشد که به لذات و عیش و نوش برسی، یا آرزو کنی که بر دشمنت پیروز شوی تا خشم و غضبت را فرو نشانی. دیگه حتی تمنا نکن که بر دشمنت پیروز بشی که دلتو شفا بدید. این آرزو نباشه، بلکه دعا بکن تا دشمنت هدایت بشه. مبادا نزد تو بهترین چیزها از دنیایت این باشد که به لذات و عیش و نوش برسی، یا آرزو کنی که بر دشمنت پیروز شوی تا خشم و غضبت را فرو نشانی. بلکه بهترین چیزها نزد تو این باشد، به من و تو داره میگه، نزد تو این باشد که علیه باطلی قیام کنی. خوب دقت بکنی. علیه باطلی قیام کنی و آن را از بین ببری و در جانب حق به پا خیزی و آن را پیروز بنمایی. اگه مردانگی داری در راه حق به پا خیز و حق رو پیروز کن. فکر نکنید امام علی همش درباره آخرت و زهد و این مسائل، اما یک مربی بود درباره تربیت فرزند چی میگوید؟ این خطاب به پدراست. به والدین چی میگه؟ لا تقصروا اولادکم علی التخلق باخلاقکم لانهم وجدوا لزمان غیر زمانکم. چه زیبا داره میگه. خیلی از پدرها غافلن از این مسئله. یعنی فرزندانتان را مجبور نکنید که در امور دنیوی و رو به زندگی و طرز معاشرت اخلاق و رفتار شما را بگیرن. یعنی شما پدران فرزندانتون رو مجبور نکنید مثل شما زندگی بکنن تو آداب و معاشرت و مسائل و فلان و تو مسائل دنیوی. زیرا فرزندان شما در زمانی به وجود آمدن که با زمان شما بسی مغایرت داره. پدر 60 سالشه، پسر 20 سالشه، 40 سال تفاوت زمانی است و هر زمانی مقتضیاتی دارد که با مقتضیات زمان گذشته مناسب نبوده و قابل قبول نیست. درسته خیلی چیزا ثابته، ولی خیلی چیزا زمان عوض شده، مسائل عوض شده. مجبورش نکن. اینم از فصاحت و بلاغت حضرت علی. 2 تا مطلب دیگه مونده که انشالله دو جلسه دیگه میخوام. بالاخره باید حق این بزرگان رو ادا بکنیم. چقدر کلامشون شیرینه، چقدر زندگیشون تحول در ما. هدایت اینطوریه، انسانی که هدایت میشه بعد از مرگم کلامش هدایت تولید میکنه. سیرت بزرگانمون رو بخونیم تا به بزرگانمون اقتدا بکنیم تا تحول در زندگی ما. و زنهای بزرگم در اسلام هستن که انشاءالله اگر مجالی باشه، سال گذشته فکر میکنم 3-4 جلسه به ام المؤمنین خدیجه یادم هست اختصاص دادیم. همینجا نوارش هست، اگه دوستان نوار رو میخوان تهیه بکنن.